کن وطن درمان می شود روزی. تحمل کن وطن درمان می شود روزی. حسر ظالمان از سخت ویران می شود روزی. تحمل کن وطن نام پریشانت به ما کافی. برای دردهایت میهن خوبم خدا بافت. تحمل کن وطن هرچند میدانم پریشانی، و سنگت میزنم از هر طرف یک مشت نادانی. علم حتی نمیدانم ولی گاهی پریشان می شود. خدایا قلب انسان مثل حیوان می شود گاهی. همیشه در وطن با کینه ها دنبال نیرنگ است. تمام فکر این مردم فقط کشتن، فقط جنگ است. و آتش میزنند طفل و زن و بنیاد کابل را. چرا هرگز نمیبینند کسی فریاد کابل را؟ چرا این درد پرندوه ما درمان ندارد؟ چرا این درد پرندوه ما درمان ندارد؟ چرا این فصل بدبختی ما پایان ندارد؟ چرا حکم جهادی اینجا به شهر پاک ما باشد؟ چرا این جنگ دانم در میان خاک ما باشد؟ چرا این صلح قانونش همیشه ماتم و جنگ است؟ چرا این صلح قانونش همیشه ماتم و جنگ است؟ چرا اینها تمام حرفشان بازی و بیرنگ است؟ چرا صلحی که میگویند به این میهن نمیآید؟ چرا صلحی که میگویند به این میهن نمیآید؟ چرا بوی از آرامش و مشام نمیآید؟ بوده از دل مایان امید صبح فردا را به نام صلح وحک بازی میدهید ما را. شنوده نیست هرگز این افغان سرزمینم را. به خاک و خون کشد هر دم جوان سرزمینم را. بهشت را نمیبینم وطن از بس غمگین است. خدایا شاهد آن دوزخ میگویی فقط این است. و هر سو جنگ و وحشت خون و نعش بر زمین است. چه میدانی که شاید روز محشر زمینی. وطن از کوه و دشت و تو به جز ماتم نمیآید. وطن از کوه و دشت و تو به جز ماتم نمیآید. چه دارم العمری که هرگز کم نمیآید. یکی دزد و یکی قاتل، یکی تو را